با سلام، سامره هستم از کانال آلمانی آنلاین. به کانال من خوش اومدید. امروز میخواییم که با هم دیگه ادامه جلسه دوممون رو کار بکنیم. در جلسه اول و دوم در مورد حروف الفبای زبان آلمانی و همچنین در جلسه دوم در مورد ترکیب حروف و تولید آواها با هم صحبت کردیم. مبحث ترکیب حروف و تولید آواها هنوز تموم نشده. این جلسه میخواییم ادامه بدیم این بحث رو. خب بریم سراغ تخت سیامون. با هم دیگه شروع میکنیم. در جلسه قبلی در مورد 5 مدل از ترکیب حروف و تولید آواهای مختلف با هم صحبت کردیم، مثالش هم زدیم. در این جلسه میخواییم که چند مدل دیگه از ترکیب حروف رو یاد بگیریم و آواهایی که تولید میکنه. قبل از اینکه بریم سراغ ترکیب حروف، من یه چیز رو میخواستم، یه نکته رو بگم و اون این حرف هستش که به این میگیم شارف اس یا است، که در واقع نه همیشه، یک سری جاها میتونیم تو کلمه به جای این از حتی 2 تا اس استفاده کنیم. در واقع صدای اس میده، در واقع صدای س میده، س بهش میگن شارف اس یا است. خب مثالش هم میتونم براتون بگم، مثل این کلمه که میشه در واقع معنی خیابون رو میده، شتراسه. در مورد حرف اس یه سری نکات هست باید گفته بشه، اما فعلا در مورد این حرف صحبت میکنیم، شارف اس، که مثالش میشه شتراسه. صدای س میده. خب این از این. حالا میریم سراغ ترکیب حروف. یک ترکیب دیگه، یه مدل از ترکیب دیگه‌ای که داریم آ و او هستش. آ و او با هم دیگه در واقع صدا یا آوای او میده. او همونطوری که مینویسیم همونطور سعی میکنیم که بخونیم. او او میشه در واقع این مدل جدید که در واقع مثالش میشه، براتون یه مثال میگم که بهتر متوجه بشید. کلمه اوتو هستش. او ببینید، اوتو. اگر ما این رو بلد نباشیم که این دوتا با هم چجوری قراره تلفظ بشن، چجوری باید خونده بشن، چه صدایی میده، نمیتونیم اینو بگیم. باید بگیم اوتو، در حالی که این با هم دیگه میشه او، او هم که میشه تو، اوتو. پس تا اینجا شد او میشه اوتو. خب ترکیب بعدی که در واقع اینم مهم هست، همشون در واقع مهم هستن. ترکیب بذارید ببینم اینجا چی نوشتم. میخواستم در مورد سه ها صحبت کنم. سه ها داریم اینجا ما، سه ها که این صدای ش به اون شکل ش قوی رو نمیده. یه ش به این شکل، یه ش میشه گفت خفیف، اما در واقع ش نیست اونطوری که ما ش رو تلفظ میکنیم، خیلی محکم اداش میکنیم. این اونجوری نیست، این میشه خ. مثل چی؟ مثل ایش به زبان آلمانی میشه من. در واقع یک ضمیر فاعلی هست. ایش میشه من، که جلوتر اینا رو در جلسات فکر کنم آینده با هم دیگه یاد میگیریم. اما این فقط مثاله که دوست دارم بابت هر ترکیب جدیدی که میگم یه مثالم گفته بشه. سه ها میشه ایش و میشه ایش. در واقع ش به اون شکل قوی ادا نمیشه، یه شه میشه گفت خفیف. خب حالا خود شعرم باید بدونیم که چی میشه دیگه. ما خود شعرم باید در واقع یاد بگیریم. در زبان آلمانی
آوای ش به اون شکلی که ما هم داریم تو زبان فارسی از ترکیب 3 تا حرف اس 3 ها تولید میشه. بهش میگیم ش. ش مثل چی؟ مثل کلمه، میذارم به عهده خودتون، این چطوری تلفظ میشه؟ ش تا اینجا میدونیم چیه؟ میشه ش. بعد میشه اینم که میدونیم چیه؟ او ل ا میشه اوله. و باشه میشه شوله. شوله. شوله میشه مدرسه. اگر ندونیم که اس ها میشه ش، چجوری میخوایم اینو تلفظ کنیم؟ باید بگیم اس چو او، اصلا نمیشه، خیلی سخته، نمیشه اینو تلفظ کرد. باید این ترکیبا رو یاد بگیریم. اگر اینا رو بلد باشیم راحت میتونیم کلمه‌مون رو تلفظ بکنیم. خب این از این در واقع ش، خ و او، این 3 تا ترکیب. 3 ها یه سری استثناءات برای این ترکیب هست. 3 ها در واقع صدای خ میده، اما یه سری نکات در مورد این ترکیب هست که میخوام اینجا براتون بگم و اون اینه که اگر 3 ها بعدش حرف اس بیاد، این صدای ک میده، صدای خ دیگه نمیده، یعنی اون آوای خ رو تولید نمیکنه. این صدای در واقع یا آوای ک رو میده، ک. خب مثل چی؟ مثل الان براتون می نویسم، مثل این کلمه. خب زکس، میبینید زک این صدای ک میده، زک اینم که اس سر جاش خونده میشه س، میشه زکس. زکس. اینجا دیگه نمیگیم زخ، زخس نمیشه، اینجا صدای خ نمیده، زخس میشه زکس. پس اگر 3 ها بعدش حرف اس قرار بگیره، خود 3 ها آوای ک رو تولید میکنه، زکس، ک، زکس. اوکی. نکته بعدی در مورد این ترکیب 3 ها اینه که اینم براتون بگم، اگر قبل از 3 ها، قبل از این ترکیب ما حروف صدادار داشته باشیم، حروف صداداری که مثل آ، او، مثل او و خود ترکیب او. پس شد آ، او و او. اگه اینها در واقع قبل از 3 ها قرار بگیرن، ما این پلوس رو می نویسم، اگر 3 ها این ترکیب قبل این ترکیب حروف صدادار آ، او قرار بگیره، 3 ها در واقع آوای ش رو تولید نمیکنه، بلکه آوای خ رو تولید میکنه. مثل چی؟ مثل الان براتون یه مثال میزنم، اینا رو پاک کنم. مثل این کلمه بو. خب اینو که میدونیم راحت خوندنش، بو. دیگه نمیگیم اینجا بوخ، میگیم بوخ. بوخ به معنی کتاب هست، بوخ به معنی کتاب. اینو نمیخونیم بوخ، میگیم بوخ. چرا؟ چون یاد گرفتیم الان که قبل از این ترکیب، یعنی قبل از 3 ها، اگر حروف صدادار آ، او و خود ترکیب او قرار بگیره، 3 ها صدای خ میده، بوخ، بوخ. خب حالا میریم سراغ حرف اس. ما در مورد حرف اس هم یه سری نکات هست که باید بگیم. حرف اس، حرف اس همونطوری که از اسمش هم پیداست میبایستی 3 تلفظ بشه، یعنی آوای 3 رو بده، 3. خب ما خیلی جاها آوای 3
داره این حرف، اما خیلی جاها هم آوای ز تولید میکنه. ز. خب چرا این آوا رو تولید میکنه؟ دلیلش چی هستش؟ اگر ما بعد از حرف اس حروف صدادار آ، ای، ا و او رو داشته باشیم، ای، او و ا رو داشته باشیم، حرف اس ما آوای در واقع ز رو تولید میکنه. مثل چی؟ مثل کلمه زالات. اینجا ما اینو نمیگیم سالات، میگیم زالات. زالات به معنی همون سالاد خودمون هست، سالاد. پس اگر بعد از حرف اس حروف صدادار آ، ای، او و ا قرار بگیره، اس آوای ز رو تولید میکنه، مثل زالات. زالات. در واقع این سالات نیست، زالات هستش. خب میبینیم که ما همزمان که داریم این ترکیب رو یاد میگیریم، داریم در کنارش یه سری کلمات رو هم یاد میگیریم. اینجا اوش رو بنویسم. داریم یه سری کلمات رو یاد میگیریم و این خیلی مهم هستش. یعنی شما تا به اینجا چند تا کلمه هم همزمان یاد گرفتید. خب یک نکته دیگه که در مورد حرف اس خیلی مهم هست اینه که اینا رو پاک کنم. حرف اس اگر در کنار، یعنی بعد از حرف اس اگر ما حرف ت رو داشته باشیم و همچنین حرف پ رو، اگر ما حرف ت رو داشته باشیم و یا حرف پ رو داشته باشیم، اینجا هم در واقع اینجا هم حرف اس ما، اینجا هم حرف اس صدای یا آوای ش رو میده. آوای ش. مثل چی؟ مثل همون کلمه‌ای که یاد گرفتیم، شتراسه. اینو اول کار گفتم که این حرف شارف اس هست نامیده میشه یا است و آوای س رو میده و اینجا اینو توضیح ندادم، گفتم بعداً بهش میرسیم که اس اگر در کنار ت قرار بگیره صدای ش میده. اینجا ما اینو نمیگیم اشتراسه، میگیم، ببینید الان اتوماتیک گفتم اشتراسه. اینجا استراسه نمیگیم، میگیم شتراسه، شتراسه. و ش رو مستقیم میریم سراغ خودش ش، قبلش هم ا نمیگیم، اشتراسه نمیگیم، میگیم شتراسه، شتراسه. پس یه کلمه دیگه هم یاد گرفتیم، خیابون میشه شتراسه. کلمه بعدی که میخوام مثال بزنم برای حرف پ هست. اگر اس در کنار حرف پ قرار بگیره، یعنی به عبارت دقیق تر اگر بعد از حرف اس ت بیاد یا پ بیاد. خب ت رو که گفتم چی میشه. حالا اینجا اگر بعد از حرف اس پ بیاد، این هم در واقع حرف اسمون ش خونده تلفظ میشه، ش. ما آوای ش رو میشنویم. مثل چی؟ مثل این کلمه. خب این میشه اگر بخونیمش همینطوری میشه اسپورت. اسپورت به انگلیسی حالا هست، خودمونم به فارسی خب رواج داره میگیم خیلی، اما به آلمانی میشه شپورت. شپورت، شپورت میگیم، اسپورت نمیگیم. شپورت میشه ورزش. پس چند تا حرف یاد گرفتیم، زالات، شپورت، شتراسه، آوتو که به معنی در واقع اتومبیل بود. خب در مورد این ترکیب فکر کنم نکته دیگه نمونده باشه. البته اگه چیزی دوباره یادم افتاد یا چیزی از قلم افتاده باشه، تو جلسات بعدی حتما بهش اشاره میکنم. ترکیب بعدی که اینجا ما داریم ترکیب در واقع TEON هستش که به آلمانی ما اینو میخونیم تسیون. این به انگلیسی همونطوری که میدونید شن هست. مثل چی؟ مثلا یلا می نویسم اینجا، مثل information. به انگلیسی informationه ولی به آلمانی میشه اینفورمات.
تا اینجا میشه اینفورما. اینجا دیگه نمیشه شن، میگیم تسیون. در واقع ت خیلی کم اولش تلفظ میشه سیون، سیون مثل سیون، تسیون میشه اینفورماسیون، سیون اینفورماسیون، دیگه اینفورمیشن نمیشه. و کلمات دیگه ای مثل اکشن که به انگلیسی اکشن، به آلمانی میشه اکسیون. هرچی که اینجا شما میبینید، هرچی که شما اینجا میبینید TION دیگه این شن نمیشه، میشه سیون، اینفورماسیون، اکسیون و الی آخر. خب اینفورماسیون میشه اطلاعات. خب اینم از این. ببینم دیگه چی مونده. خب فکر میکنم که تا اینجا کافی باشه. میتونم بقیهش رو تو جلسه بعدی براتون بگم یا نمیتونم همینجا بگم. خب چیز خاصی نمونده. یه ترکیب دیگه مونده که اونو من بهتون میگم. اون ترکیب هست ترکیب، یادتون باشه ما تو جلسه قبلی ترکیب ا و ای رو یاد گرفتیم. ا و ای میشد آوای آی تولید میکرد. حالا ما همین رو جاشو برعکس کنیم، برگردونیمش. اگر ای و ا باشه چی میشه؟ اگر ای و ا باشه ترکیب ما در واقع عوض میشه و اون اگر اول ای بیاد بعد ا، اینجا ما در واقع آوای دیگری تولید میشه. دیگه آوای ما آی نیست بلکه ای هست. ما میگیم ای، این آوا ای هست. مثل چی؟ مثل، الان مینویسم اینجا براتون، مثل این. اگر ما اینو بدونیم که ایه میگیم زی، بعد اینجا چی میشه؟ زی بن. زیبن به آلمانی میشه عدد 7. پس مثالش هم میشه زیبن. میبینید؟ اگر ما اینو ندونیم چجوری این آی خونده میشه، ای خونده میشه. اگه ای خونده میشه پس این چی باید خونده میشه؟ خونده میشه یا نمیشه این حرف؟ پس ما باید اگر این ترکیب رو باهاش آشنا باشیم، بدونیم که آها ای و ا با هم ای خونده میشه، دیگه راحت میگیم زیبن. زیبن. اوکی؟ این از این. یک حرف دیگه هم هست که اونم بگم بهتون. اونم حرف ها هستش. ها گفتم به انگلیسی اچ میشه ولی در آلمانی ها هست. اگر ها قبلش فقط این نکته رو بدونیم، اگر قبل از حرف ها حروف صدادار بیاد، به عبارت دیگه اگر در یک کلمه بعد از حروف صدادار ها بیاد، اینجوری باید میشه گفت. یعنی اگر حروف صدادار ما بعدش ها باشه، اینجا این ها خونده نمیشه. مثل کلمه، این کلمه، این به معنی زیادتر هست در آلمانی. مر میشه زیادتر، بیشتر. خب ها اینجا میبینید خونده نمیشه. چرا؟ چون قبلش حرف صدادار اومده، ای. پس ها اینجا خونده نمیشه، میشه مر. ولی فرقی که داره اینه که های خونده نمیشه، اما یه ذره این حرف صدادار ما کشیده تر تلفظ میشه، مر. مر. این از این نکته. نکته دیگه در مورد حرف ها این هست که اگر حرف صدادار بعد از در واقع ها قرار بگیره یا جلوی ها قرار بگیره، اینجا هست که در واقع های خونده میشه. پس ها اگر حرف صدادار قبلش بشینه خونده نمیشه، مثل مر. اما اگر حرف صدادار بعدش بشینه خونده میشه. مثل، الان براتون می نویسم اینجا، مثل کلمه هونیک. هونیک میشه عسل. هونیک. میبینید ها خونده میشه. مثل کلمه دیگه، مثل کلمه هفت. هفت میشه دفتر یا دفترچه های یادداشت، ولی دفتر در واقع معنی میشه. هونیک هفت. میبینید ه خونده میشه. اما اینجا حرف صدادار چون پشت ها نشسته، قبل از ها نشسته، ها خونده نمیشه، مر. پس شد حرف هامون اگر حروف صدادار قبلش بشینه اینجا،
ها خونده نمیشه، حرف صدادار یکم کشیده تر تلفظ میشه. اما اگر حروف صدادار ما بعد از ها بشینن، بعد از حرف ها بشینن، ها تلفظ میشه هونیک، مثل هونیک. هفت خونده میشه. این از حرف ها بود. فکر میکنم تا اینجا تقریبا همه ترکیبات رو یاد گرفتیم و آواهایی که تولید میکنن. باز اگه چیزی از قلم افتاده باشه من تو جلسه بعدی بهش اشاره میکنم. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه و خوشتون اومده باشه. دوستان عزیز، لایک و کامنت هم یادتون نره. نظری، انتقادی، پیشنهادی دارید، با کمال میل من پذیرای انتقادات و نظرات شما هستم. تا جلسه بعدی ازتون خداحافظی میکنم. خدا حافظ.